آرزوهایم از اون چیزی که من میخواستم زیادتر عمل شدن. هزاران بار شکرانه، هزاران بار. از اون چیزی که میخواستم من دیگر حاضر هیچ آرزو ندارم. روی مرمر داشت سلطان حمد، قد عرعر داشت سلطان حمد. در محیط و مکتب آدمگری سبک دیگر داشت سلطان حمد. کوه بود، یعنی که کوه تاجیکی، با غرور و با شکوه تاجیکی. بر توانمندی روح تاجیکی سخت باور داشت سلطان حمد. همچو افسر بود وجدان وطن، جان او پیوسته با جان وطن. ساعت مرگ بزرگان وطن دیده تر داشت سلطان حمد. در سیاست نیز مرد راه بود، یار ربانی و احمد شاه بود. از قماری آسیا آگاه بود، فکر کشور داشت سلطان حمد. چشم و گوش و هوش و استعداد بود، بیگمان کشاف مادرزاد بود. سخت آگاه و خرد بنیاد بود، هوشی برتر داشت سلطان حمد. از تکاپوهای ملت با خبر، نوری چشمی مردم صاحب نظر. ای عجب در هر در و در هر گذر، 100 برادر داشت سلطان حمد. گاه از حال هنرمندان وکیل، گاه از درد مهاجر خسته دل، گاه از نامردی یاران خجل. روحی پرپر داشت سلطان حمد. چون فضایش گاه گاه تنگ بود، سرپناهش سنگری فرهنگ بود. لیک در فرهنگ هم سرهنگ بود، حرف و منبر داشت سلطان حمد. جلد تاریخی وطن در قبض او، حکمت برخ ولی در نبض او. ملک وخیا جانماز سبز او، دور و گوهر داشت سلطان حمد. وسعت روحی متینش یاد باد، خنده های راستینش یاد باد. دوربینش یاد باد. سبک دیگر داشت سلطان حمد، سبک دیگر داشت سلطان حمد.